جریان برقراری حکومت نظامی در 20 شهر بحرانی و پرخطر کشور چیست؟ در پشت ماجرای عکس قدی فرح پهلوی با پرچم اسرائیل و پس زمینه پرچم شیر و خورشید چه سیاستی نهفته است؟ چگونه رضا پهلوی این بار در کنفرانس نفتی در واشنگتن از مقام پدری و رهبری خیزش ملی به مقام فرماندهی کل قوا ارتقا یافت؟ نیروهای آتش که قرار است پس از سرنگونی جمهوری اسلامی توسط سامانه پهلوی در شهرهای ایران مستقر شوند چه نیروهایی هستند؟ طرح اشغال نظامی ایران توسط اسرائیل چه بازتابی در دفترچه اضطرار سامانه پهلوی دارد؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این سوالات و نکات دیگر خواهم پرداخت. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید. این برنامه رو اگه دوست داشتین برای دوستان آشنایتون بفرستین، نقداتون رو و پیشنهاداتون رو برام بنویسین. این برنامه فایل شنیداریش در کانال تلگرام ولتاژ برای دوستان ایران که احیانا با محدودیت اینترنتی روبرو هستن قابل دسترسی است. در این حال این برنامه از طریق ماهواره در روزهای یکشنبه ساعت 5 بعد از ظهر به وقت ایران پخش خواهد شد. باز پخش این برنامه روزهای دوشنبه ساعت 12 و چهارشنبه ساعت 2:30 به وقت ایران هست. مشخصات کانال ماهواره رو دارین میبینید. همونطور که میدونین بعد از نشست مونیخ دفترچه مرحله اضطرار که پهلوی قولش رو داده بود منتشر شد. در 168 صفحه ریز برنامه‌های اجرایی دولت گذار رو در بین فاصله 30 تا 180 روز اول، یعنی 3 تا 6 ماه اول و پس از اون در 2 سال اول دوران گذار برای ما ترسیم کردن که چه میخوان بکنن. نوید محبی میگه تا 24 ماه طول میکشه این در واقع دفترچه اضطرار برای یک پروسه تا 24 ماه هست. سعید قاسمی نژاد گاهن صحبت از 36 ماه میکنه. وحید بهمنشون یهو میگه 4 سال میتونه طول بکشه و نگرانی اینجاست که اگر امروز جلوی این روند گرفته نشه ما دهه‌ها با حکومتی روبرو باشیم که هیچ توجهی نه به خواست مردم داره نه به امکانات و منابع ملی و منافع ملی ایران. پس از انتشار این برنامه درگیری حادی در بین خود سامانه سلطنت به راه افتاد. همونطور که قبلا هم اشاره کرده بودم دفترچه‌ای که قرار بود برای مرحله اضطرار پیش بینی‌هایی داشته باشه خودش باعث شرایط اضطراری در سامانه شد. این اختلافات باعث شدش که بیان، البته گفته بودن قبلا که ظرف 45 روز پیشنهادات و نظرات رو جمع‌آوری میکنن و انتشار جدید این دفترچه رو در دستور کار خودشون گذاشته بودن. خودشون با زبون خودشون جلوی دوربین میگن که 6000 پیشنهاد و کامنت دریافت کردن. ببینید من یه بار گفتم دوباره میگم اینا مثل که زیاد با اعداد بلد نیستن سر کله بزنن. همونطور که رضا پهلوی با آدرس مشکل داره، میره در یه هتل سالن کنفرانس حرف میزنه میگه رفتم سازمان ملل، میره توی یه دفتر جانبی پارلمان حرف میزنه میگه رفتم در صحن پارلمان، میره با نخست وزیر سابق حرف میزنه میگه با مقامات انگلیس، میره با، یعنی اینا واقعا مشکل آدرس دارن. در مورد اعداد اما فهمیدیم که اینا یه مشکلی دارن. مثلا 6000 نقد کتبی در مورد این دفترچه. خب اگه شما 6000 تا رو دارین که دارن با شما همکاری فکری میکنن، اگه شما 10,000 رو دارین که اینو پر کردن، اگه 10,000 در کادر دارین، خب این 10,000 کادر خانواده دارن، یعنی شما علل حساب 500-600 هزار نیروی بالفعل در جامعه دارین. این علاوه بر اون کسایی که اصلا شما میگین خودشونو میکشن برای محمد رضا شاه و دوران سلطنت. خب چرا نمیگیرید قدرتو؟ چرا یه فراخوان نمیدید؟ و اگر شما چنین نیرویی دارین 10,000 نفر در داخل کشور به شما پیوستن از مناصب کلیدی، با خانواده و اطرافیانشون حساب کنیم، شما دارین نیرویی هستین که میتونین تو ایران انقلاب بکنین. خب چرا نمیکنین؟ چرا اسرائیل باید بیاد براتون موشک بزنه؟ چرا نمیتونین از پایین انقلاب کنین، بریزین دم و دستگاه قدرت رو تصرف کنین؟ اتفاقی که در نپال افتاد.
یه ده جوونم بدون شاه کردن ها. فیگوری مثل رضا پهلوی هم خوشبختانه نداشتن، برای همینم شاید موفقیت آمیزتر بود اقداماتشون. اینکه به کجا بیانجامد بماند. چه شد که این همه شما دروغگو از کار اومدین در دوران شبکه‌های اجتماعی و اینترنت؟ و در این 6000 من فکر می‌کنم اون فحاشی‌ها، ناسزاهای به همدیگرم محاسبه کردن به عنوان پیشنهادات دفاعی و نقد، و به هر شکل نتیجه این بحثایی شده که در کنفرانسی که نفتی و با حضور کسانی که قراره در آینده به ما آب و نون بدن و امنیتمون رو تأمین بکنن و متخصصان و کارشناسای اتاق فکر کشورهایی چون اسرائیل هم در اون حضور داشتن، این دفترچه رو که روی لباسهای اون عکس روش دیدی، یعنی من چرا اون آرما لوگوها فارسی نیست؟ اینا کارگر صنعتی های کدوم کشورن؟ یه جوری هم نوشتن حتی انگلیسی هم نیست. دقت کنین یه جوری اینجوری شبیه میشه به هیبری طعنه میزنه. دیگه حالا انقدر همکاریامون نزدیک میشه که باید بالاخره به روند گذشته کشورهای استعمار شده زبان اون کشور بیاد بچسبه به زبان ما دیگه، مگه غیر اینه؟ گفتم زبان، واژه زبان مادری اصلا در این دفترچه وجود نداره. 2 بار واژه بلوچستان اومده، سیستان و بلوچستان در این دفترچه. یه بارش میگه نیروهای آتش مستقر میکنیم اونجا برای کنترل، برای حفظ امنیت، و این نیروهای آتش با کمک ارتش‌های موفق منطقه. شما کیو فکر میکنین مد نظر دارن؟ بعد دفعه دوم که از بلوچستان اسم میارن، رسوندن آب با تانکر آب میفرستن، نیروهای آتششون هم میفرستن. 1 بار واژه کردستان عنوان نمیشه، اما واژه تجزیه طلب تا دلتون بخواد. یعنی همچنان بسیاری از معضلات سیاسی که به فاجعه انجام میده تو تاریخ ایران قراره تکرار بشه. زدوبندهایی که تو این دفترچه بوش حال آدم رو بد میکنه، باید برید و بخونید و ببینید چطور صنایع بزرگ دائم ارتش دورش رو میگیرتش، و بعد در بسیاری از جاها میگن با سرمایه‌گذاران دیاسپورا دعوتشون میکنیم، میدیم بهشون شراکتی. من میسینه کیان همینجوری میان صاحب صنایع و مرکز تولیدی میشن. دوستان عزیز، هیچ جایی در این دفترچه از کنترل کارگری حرف نمیزنه، از قدرت کارگران حرف نمیزنه، از نهادهای کارمندان و حقوق بگیران و مزد بگیران حرف نمیزنه، از تشکل یابی حرف نمیزنه، از آزادی تشکل‌ها حرف نمیزنه، از تشکیل نهادهای صنفی حرف نمیزنه. و چرا بزنه؟ از آزادی نشر و آزادی بیان حرف نمیزنه. خیلی چیزا توش وجود داره، ولی واژه سرمایه گذار 47 بار تکرار میشه و واژه سرمایه 35 بار. 5 بار واژه کارگران اومده. نه فکر کنین در تو حقوق کارگران و تشکل کارگری حرف زده، نه، گفته برگردوندن کارگران و جذب کارگران ماهر به سر کار تا تولید مختل نشه. 16 بار واژه اسرائیل در این دفترچه ازش استفاده شده. در مورد اسرائیل البته بس خیلی بدتر از ایناست. بسیاری جا هستش کنترل مطلق در ارتش، در آموزش نیروهای نظامی، همه اینا اسرائیل با نام خودش حضور داره و هر جا شرمشون اومده اسمشو بیارن گفتن مشتاقان، بازیگران مشتاق منطقی و یا متحدین منطقی و بین‌المللی. در این نسخه دوم رضا پهلوی از حد رهبری خیزش ملی یهو تبدیل شد به فرمانده کل قوا. چیز دیگری هم که ما در این متن اشاره کردیم این بوده که انتخاب فرماندهان نظامی دولت آینده هم در اختیار شاهزاده رضا پهلوی به عنوان فرمانده کل قوا خواهد بود.
سالان از این نسل دریا زمین. البته اسامی مختلف داره، یه جای دیگه هم اسمش یه چیز دیگه است. هر جا بگین رهبری دوران گذار، رهبر دولت موقت، چندین اسم داره بجز اسم خودش. هیچ جا اسم رضا پهلوی رو ما نمیبینیم. این اون نگرانی است که بعضی از پهلوی پرستان دارن و میگن این میتونه امکان رو برای باندهای مافیایی اطرافش من جمله سعید قاسمی نژاد و دوستان یا امیرحسین اعتمادی فراهم کنه، چون اگه سرشو بکنن زیر آب یکی از اینا میشه رهبر خیزش ملی. اما فرض کنیم آبی نباشه که اینا بکنن زیر آب، در حالتی که بر نگرده ایران چی؟ خب 2 بار که گفته نمیخوام برم. الان احساس میکنه میتونه به سادگی قدرت رو بگیره و میگه چرا امتحان نکنم؟ امتحان میکنیم ولی ضرر نداره. اگه دیدیم زیاد حال نمیکنیم یکی رو میکنیم جانشین خودمون برمیگردیم با نور و بقیه. اومدیم و ایشون داشت تو محل اون کار رهبری دفتر دستک دارن دیگه، یکی از نزدیکانش خیانت کرد، مگه اتفاق نیفتاده؟ و زد. کی جاشو میگیره؟ برای همین اون یکی ها ترسیدن، میگن بابا اینا دارن اینو میبرن، با بخشی از سپاه و اینا خودشون قرارشون رو گذاشتن که وقتی جمهوری اسلامی به بنبست قطعی رسید بخشیشو نجات بدن. و رضا پهلوی بهانه است. من میگم رضا پهلوی وسط این داستان داره رول بازی میکنه، نه قربانی چیزیست نه بیگناهه. سعید قاسمی نژاد میگه که در همون 4 ماه اول خلاصه یه رفراندومی میکنیم. بعد از 4 ماه ما نخستین رفراندوم رو خواهیم داشت. در اون رفراندوم مردم انتخاب خواهند کرد بین پادشاهی و جمهوری، یعنی فرم حکومت. تاکید شاهزاده بر این بوده که مردم نوع حکومت دموکراتیک آینده رو انتخاب خواهند کرد. برای همین یکی از پیشنهادهایی که شده این هست که در اون گزینه یکی خب گزینه جمهوری باشه، یکی گزینه پادشاهی مشروطه به عنوان کانستیتوشنال مونارکی. اگر که مردم رأی تایید دادن خب چه عالی. اگر پادشاهی هست به هر حال تاجگذاری خواهد بود و انتخابات مجلس یا مجلسین. اگر جمهوری باشه مردم ریاست جمهوری انتخاب خواهند کرد. من نمیدونم اگه جمهوری باشه اینو چجوری قدرت رو منتقل میکنن، اون فرمانده کل قوا چجوری حسابی اینا مثلا حرف زده نمیشه. یعنی احتمال دوم اصلا تو این دفترچه مد نظر نیست. یعنی جمهوری خواهان بروید خودتون، جمهوری خواهانی که میتونید با اینا کنار بیاید، برید خودتون دفترچه خودتون رو بدین، به ما ربطی نداره، ما میگیریم و میخوایم خودمونم به قدرت برسیم. اگر همین امروز همه رسانه ها دست شماست، اگر فردا صدا و سیما دست شماست و اگر قرار همه تصمیمات توسط رضا پهلوی گرفته بشه، کسی که یه نفر باهاش مخالفت میکنه، نقدش میکنه، آنفالوش میکنه در شبکه‌های اجتماعیش، طرد و حذف. حتی کسی که بهش خیلی وفادار بودن سالها دستشو مچ کردن، در حد دریوزگی خدمت کردن بهشون، امروز حذفشون میکنه. اگر چنینه از چه انتخابات آزادی حرف میزنیم؟ قدرت دست خودشونه، همه نهادار هم ایشون انتخاب میکنه، فرمانده کل قوا هم هست، بعد البته موقت هم هست. بعد بیاد ما در جایی که سالها دیکتاتوری و سانسور بوده انتخابات بذارن، مردم چی میشناسن؟ مثلا شما اجازه میدین که مثلا حزب کمونیست بیاد و کار خودش رو بکنه و تبلیغاتش رو بکنه؟ راستی مجاهدین چی؟ مجاهدین میتونن؟ حالا بالاخره شما میخواین کشور رو آزاد کنین که یکی به خاطر حرف زدن از مجاهدین نکشن. آیا میتونن اونا هم تبلیغ کنن؟ فدایی ها چی؟ فدایی اجزا اینا همونن که خیلی علیه پدر شما مبارزه کردن و گفتن تو این کشور فساد هست، بدبختی هست. ها؟ اونا چی؟ کی میتونه در اون کشور آزادانه حرفشو بزنه؟ چرا تو دفترچه چی نگفتی؟ چرا تو دفترچه‌تون نمیگین آزادی بیان بی حد و حصر؟ چرا از آزادی زندانیان سیاسی حرف نمیزنین؟ فقط در بخش اروپاتون آوردین آزادی زندانیان اروپایی؟ بقیه چی میشه؟ ما رو که اصلا نمیذارن برگردیم. گفتن
بارها گفتن از هشک سعید قاسمی نژاد به ما قول یک مراسم تاجگذاری میده. اوپس، و کیه که نخواد این صحنه‌های باشکوه گذاشتن تاج بر سر یاسمین اعتمادی رو نبینه؟ البته اگر یاسمین در همون لحظات مشغول گذاشتن استوری در اینستاگرامش نباشه. خیلی صحنه باشکوهی میشه دیگه، میشینه یه 20 متر 30 متری هم پشتش چند تا بچه با سبد گل و اینا اینو میبرن و بعد اون تاجر رو از پول کجا دادین، به کی دادین. البته وحید بهمن گفتش که جواهر سازایی دارن تو آذربایجان که خیلی شاه سون هستن، شاه دوستن و احتمالاً قرارداد ساختن تاج یاسمین به اونها داده خواهد شد. البته اگه اسرائیلی‌ها دخالت نکنن. واقعا فکر میکنم که اینا یعنی نمیدونم یا اینا مال یه کره دیگه و نمیبینن تو جامعه ایران داره چی میگذره، یا جامعه ایران حواسش نیست ببینه این ور داره چی میگذره. خیلی از شماها من میدونم که این دفترچه اونطور که باید به ویژه توسط کسانی که نه پهلوی رو دارای قدرت و نفوذی میدونن و نه آنقدر بی‌اعتمادن به مردم ایران که فکر کنن حاضرن چنین کسی رو برای حکومت انتخاب بکنن، اینا اصلا این دفترچه دوران استرا رو نخوندم، اصلا اینا قابل جدی گرفتن نیستن. برای چی اصلا بریم بخونیم؟ حالا چی هست مگه؟ تازه مگه دفعه اوله که پهلوی پیمان نوین میده، نمیدونم کمپین فلان میذاره، شورای فلان درست میکنه، همش هم که از بین رفته و نتونم از در واقع منشور مهساش بود که امضا کرد و بعد زد زیرش. این اصلا آدم قابل اتکایی نیست و وضعیتی نداره که آدم بخواد تو محاسبات حسابش کنه. برای همین دفترچه دوران استراری که یه سری تکنوکرات نشستن تو واشنگتن نوشتنم ارزشی برای مطالعه نداره. که بسیاری از اون کسانی که رفتن و خوندن اومدن میگن یه دفترچه خیلی تخیلی یه چیزایی گفته. حالا بگذاریم که خیلی چیزاش هم اشکالات جدی داره، چون گفتن چت جی پی تی کار کرده اینو، نمیدونم خیلی چیزاش اصلا به ایران ربطی نداره، چون به شکل اتاق فکرهای دستگاه امنیتی اسرائیل و غیره روش نقش داشتن. یهو 2 ساله و 3 ساله، حالا بعضی‌ها میگن 2 ساله این دولت موقتشون، بعضی‌ها میگن 3 ساله، بعضیاشون میگن تا 4 سال هم میتونه بره، سخنرانی وحید بهمن. و همه اینها نشون میده که دفترچه ربطی به شرایط عینی جامعه ایران به طور واقعی نداره. بله، اگه این دفترچه همینجوری به طور انتزاعی نگاه میشد بهش، یه دفترچه تخیلی اصلا به نظر من هم ارزش خوندن و توجه کردن نداره. اگر این فقط در مورد باند رضا پهلوی یا سامانه پهلوی حرف میزدیم، اما داریم امروز در مورد یک سامانه‌ای به اسم سامانه پهلوی به همراه پشتیبانی چون دولت نتانیاهو و ارتش اسرائیل حرف میزنیم. یعنی یک کالیبر دیگه است این موضوع. یک خطر جدیه. داریم در واقع در مورد خطر اشغال ایران توسط اسرائیل و آوردن سامانه پهلوی سر کار با کمک بخشی از نیروی نظامی سپاه و ارتش حرف میزنیم. یعنی ما بخشی از حاکمیت جمهوری اسلامی رو داریم، تازه کشورمونم یه دولت دیگه قراره بیاد و در همه امورش نه تنها دخالت کنه، ارتش پیاده کنه، حکومت نظامی کنه نامحدود. بیایم ببینیم خود دفترچه‌شون که تازه به قول نوید محبی بخشی از واقعیت رو میگه، چون به لحاظ امنیتی فعلا نمیتونن همه چی رو بگن که در سفر به اسرائیل چه تصمیماتی گرفتن، چه نقشه‌ای دارن برای ایران و غیره. در صفحه 84 میگه استقرار نیروهای آتش. یه دور برای بلوچستان بهتون گفتم، میگه استقرار نیروهای آتش، حضور فوری در تهران، تبریز، اصفهان، خوزستان، سیستان و بلوچستان، بندرعباس و استانهای مرزی. حتی اسم نمیاره. بله، اگه بخواد بگه اجازه بدین ما ردیفش کنیم. از سیستان و بلوچستان میاد، استان خراسان میادش، میاد اونورتر استان آذربایجان میادش، میاد پایینتر استان کردستان میادش، لرستان میاد، خوزستان میاد. در واقع همه اینا شامل این استقرار نیروهای آتش که اصلا معلوم نیست چی هستن
چون نه ارتشه، نه بخش سپاه، نه فلانه. دوستان عزیز، نیروهای آتش به احتمال قوی نیروهای پیاده ارتش اسرائیل هستن که قراره در فرودگاه شهرهای خودمون، در ایران، در کشور خودمون که اونها ادعا میکنن دوستش دارن، تخلیه بکنه این سربازان و نیروی پیاده نظامش رو تا بتونن به عنوان نیروی آتش این شهرها رو تحت کنترل بگیرن. اینجا مدخل ورود یک نیرویی است که در جای دیگه از امتحانش رو پس داده که رو خون و دود روی جسد مردم میتونه آرزوهای حال داشته باشه. اگه قرار باشه اینا این نیرو رو بیارن و مستقر کنن و کمک این تیم سامانه رضا پهلوی بکنن که بتونه قدرتش رو حفظ کنه بدون پیاده کردن ارتش در شهرهای ایران، ممکن نیست. و این یعنی اشغال نظامی ایران و به سر کار آوردن یک حکومت دست نشانده که از همین امروز معلوم رئیس دولتش کیه، برنامهش چیه و تیمش کیه. همه تحت نظر، همه آموزش دیده توسط همین نیرو و توی نهادها و اتاق فکرهای همین دولت اسرائیل در واشنگتن. این وضعیت به ما نشون میده که بعد وعیدها و مذاکرات پشت پرده و پنهان اینا با دولت اسرائیل در واقع یک برنامه راهو به اینا داده. اونها هم طبیعتاً یکی از خواستهای اینه که بوجه اینو منتشر کنین مردم آمادگیشو داشته باشن و به مرور همه میپذیرن. دوستان عزیز، عادی سازی یعنی این، یعنی کم کم بپذیریم که بابا بهتره که حالا اگه ارتش اسرائیل هم بیاد والا ما رو از دست این پاسدارا نجات بده و فراموش کنیم، حافظه تاریخیمون رو از دست بدیم که در جای دیگر اینا چه کردن. اگه قرار از دست جمهوری اسلامی خلاص شیم که باید بشویم، به نیرو اراده خودمون و بدون آوردن یک ارتش و یک قدرت نظامی دیگه است. برای اینکه بفهمیم خطر چگونه این جامعه رو داره تهدید میکنه و حاصل 46 سال مبارزات مردم برای دموکراسی و آزادی تو این مملکت رو داره به نابودی میکشونه، جریان سلطنت طلب و رضا پهلوی در رأسش در برنامهشون به طور مشخص میگن به قدرت که برسن در صفحه 84 دفترچه بسیار صریح میگن. اینو آویزه گوشمون بکنیم. امروز دارن میگن، فردا اجراش میکنن با کمک ارتش اسرائیل و بخش زیادی از نیروی نظامی کنونی از سپاه تا ارتش. به طور مشخص در صفحه 84 عنوان میکنه که اعمال حکومت نظامی در 20 شهر بحرانی و پرخطر کشور. یعنی در 20 شهر اینا از امروز برای خودشون تنظیم کردن کجاها اعتراضات چجوریه، مقاومت مدنی چجوری بوده تو اینجاها، کارخونه‌های مهم توش کجاست، کجا نباید روند کار اینا مختل شه، اونجاها رو حکومت نظامی اعلام بکنن. اما وقتی راجع به حکومت نظامی حرف میزنیم، راجع به چی حرف میزنیم؟ وقتی حکومت نظامی بشه، شما 3 نفر بیشتر، حالا اگه نگن 1 نفر، از ساعتی از شب که من حق عبور و مروره، اگه بیشتر از 3 نفر یه جا جمع شین میتونن مجازاتتون کنن، دستگیرتون کنن و صحنه‌های آشنایی که کدوممونه که ندیده باشه. مثلا دیدین 3 نفری با هم جمع شدن یقشونو گرفتن. دقیقاً حکومت نظامی یعنی شبیه کیه؟ شبیه علیرضا کریمیه. نه این چون با AI درست نشده مال حالاست، اونا توش نیست. این وضعیتی است که میخوام تو جامعه ما حکومت نظامی در پیش از 20 شهر بحرانی و پرخطر، شهر پرخطر یعنی مردمان پرخطر به زبون رضا پهلوی بشه. این
حکومت نظامی و استقرار ارتش آتش. شنیدین نیروهای آتش؟ اصلا باور نکردنیه، نیروهای آتش مستقر میکنن. هیچ جا هم توضیح نمیدن وظایف اینا چیه. حالا اومدن و قدرت رو گرفتن و همه صنایع و بانک‌ها و غیره هم ارتش اسرائیل دورش رو گرفت و من عبور و مرور هم کردن در بعضی از شهرها. به قول خودشون در 20 شهر بحرانی و پرخطرم حکومت نظامی اعلام کردن و از ارتش اسرائیل مستقر شد. خب مگه مردم چغندرن؟ خب صداشون در میاد، میگن این چه وضعیتیه، ولی حکومت نظامی نمیتونی بری بیرون. رسانه ملی هم دست اوناست، اینترنت هم دست اوناست، همش که نمیتونن بزنن، یه جایی هم باید تحمیق کنن دیگه. یکی از وظایفی که برای رهبر خیزش ملیشون گذاشته، یعنی همین رضا پهلوی، اینه که پیام‌های جلب اعتماد بده. دائم از این رسانه ها قرار پخش مردم عزیز، مردم میانم، ما بالاخره جمهوری اسلامی رو شکست دادیم، اما امروز ما نیاز به آرامش داریم، از خونه هاتون فعلا بیرون نیاین، آب و غذا میرسه به مرکز توزیعش، میرین میگیرین، ولی فعلا بیرون نیاین، جز کارگران که باید برن کار کنن، احتمالا اونا رو هم میان با سرویس میبرن. رضا پهلوی دائم پیام خواهد داد، مردم رو دعوت به سکوت و آرامش خواهد کرد و اطمینان خواهد داد که تیمش بسیار متخصصه و ارتش اسرائیل نیامده اینجا برای اینکه خاک ما رو اشغال کنه، موقتا اینجا تا ما امنیت داشته باشیم، تا خطر تجزیه رو باهاش مقابله بکنیم. این دفترچه سند همکاری سامانه رضا پهلوی، تمام دار و دستش و باندش با یک دولت خارجی برای گرفتن قدرت در ایرانه، بی توجه به مطالبات و خواسته‌های مردم، بی توجه به آینده مردم این کشور، برای کسب، برای زفت و برای اعمال کنترل به منابع و زیرساخت‌های این کشور است. ببینید اونطور که اینا صحبت میکنن اینه که برای اون هفته اول مقدمات سفر، کشورهای همسایه، دیدار، تغییر تمام سفیرا و کاردارا و همه این اتفاق تو همون هفته اول، یه سری تازه مبانی اتحاد در واقع امنیتی و نمیدونم همکاری منطقه‌ای و غیره هم دارن. اما در مورد اسرائیل مشخصا بدون قید و شرط همکاری با اسرائیل شروع میشه، اسرائیل به رسمیت شناخته میشه، اما این کافی نیست. کمک گرفتن از دانش و امکانات ارتش‌های موفق منطقه در حفظ امنیت کشور. خواهیم بخوانید برای سرکوب احیانا شورش‌ها و اعتراضات شهری و در این حال اقداماتی که ممکنه دیگران برای احقاق خودشون بکنن. اما تنها اینا نیست. در همون روز اول پس از سقوط جمهوری اسلامی که احتمالاً منظور کنار رفتن خامنه‌ایه، چون بقیه ساختارها قرار حفظ شد، حالا میرسیم به جلوتر که بریم، اینا صحبت از این میکنن که تمام مکانهای صنعتی مهم، بانک‌ها، مراکز در واقع زرادخانه‌های سپاه و همه اینها رو بتونن بلافاصله امنیتش رو به عهده بگیرن، یعنی دورش هر گونه عبور و مرور در اون مناطق هم محدود کنن. اینم میگن و این مکانها با نیروی نظامی که مورد اعتماد باشن باید حفظ بشن، مورد اعتماد از فرماندهان ارتش و نیروهای غیر ایدئولوژیک سپاه، حرفه‌ای ها به اصطلاح. یه جایی میگن حرفه‌ای ها. جنایتکاران رو از آدم‌های حرفه‌ای جدا کردن، 2 تا لیبل دارن، 2 تا تقسیم بندی دارن، حرفه‌ای ها و جنایتکاران. معلوم نیست حرفه‌ای ها مثلا جنایت نکردن یا جنایتکاران حرفه‌ای نیستن. این اون تعریف این هاست برای اینکه بتونن عناصر جنایتکار حرفه‌ای رو تحت عنوان غربالگری مجدداً با دادن تضمین‌های از سوی اونها به کار بگیرن. وقتی که این پروژه نوشته شده و اون نگاه کلی که وجود داشته اینه که ما معتقدیم اکثریت نیروهای رده پایین و میانی قابل باز ادغام هستند. در واقع وقتی میگه نیروهای پایینی و میانی رو معتقدیم میشه ادغام کرد، دوستان عزیز، داره میگه اونی که اسلحه رو اینجوری گرفت و زد، اونی که تکتیر انداز بود از بالای پشتیبانی، که بالا نیستن،
اینا رده های پایین دستگاه سرکوبن، اینا نیروهای اجرایی خیابونیش هستن. میگه اینا رو میتونیم دوباره به خدمت بگیریم. اما اجازه بدین کوتاهش کنم. علیرغم اینکه اینا ادعا میکنن سپاه رو در مجموع منحل خواهند کرد، اما سازمان اطلاعات سپاه رو به عنوان نمونه حفظ میکنن و در صفحه 68 دفترچه به طور مشخص گفتن که در مورد سازمان اطلاعات سپاه غربالگری ارزیابی و راستی آزمایی میکنن و ادغام بدنه کارشناسی در ساختار اطلاعاتی نوین و انحلال سازمان. یعنی اول همه این کارا رو میکنن، بعد میگن دیگه حالا سپاه وجود نداره، ولی اینا رو جذب میکنن، امکاناتشون رو استفاده میکنن. همینطور در رابطه وزارت اطلاعات برکناری مقامات ارشد در دستور کار ارزیابی و راستی آزمایی و ادغام نیروهای میان رده در ساختار جدید اطلاعاتی. اصلا اینجا شدیداً به این اتفاقا دم و دستگاه احتیاج دارن دوستان عزیز. کارکرد این دم و دستگاه که قطع نخواهد شد، سرکوب و شناسایی نیروهای مخالف و معترضین و خفه کردنشون. این کارو اینا هم زمان شاه داشتن به اسم ساواک، الان قراره همین نیروها رو بگیرن در سازمان امنیت ملی امنیتشون قاطی بکنن. برای اینکه نگین که نه منظورشون همینه، نه. در مورد اطلاعات نیروی قدس و اطلاعات فراجا و اطلاعات بسیج به طور مشخص خیلی قاطع میگن انحلال سازمان. در رابطه خود بسیج میگن انحلال سازمان، نه راجع به جذب صحبت، نه ساختارشون رو حفظ بکنن، بلکه ولی در مورد اینها صحبت از حفظ ساختارها، جذب نیروهاشون به اسم کارشناس البته و نیروهای حرفه‌ای، نه جنایتکار، نه دستن در کار سرکوب طی 46 سال، بلکه خیلی با واژه‌های جالبی هم ازشون یاد میکنن. این کاری که اینها میخوان بکنن واقعیت اینه کاری نیستش که این تیمش دولت موقتش از خارج رسیده باشن، هنوز چمدوناشون رو وا نکردن، معلوم نیست کدومشون تو کدوم هتل قراره مستقر شن، ولی تمام شهرها اینا قراره این کار رو انجام بدن. به نظر تو یکم غیر عادی نیست وقتی شما تشکلای مردمی نداری که با تکیه بر اونا، اتفاقی که سال 57 افتاد با تکیه به شبکه‌ای که در مساجد داشت و غیره، خمینی میتونست یه دستور بده اقدامات تو اون شهرها انجام شه. اینا با کدوم میخوان این کارو بکنن؟ آنچه که مشخصه و میزان در واقع کنترل و نظارتی که اینا دارن ازش حرف میزنن تا حد حکومت نظامی، تا حد استقرار نیروهای آتش، تنها میتونه از عهده یک دولت مستقر با تجهیزات نظامی بر بیاد. و اینجا مسئله اسرائیل این قولو داده که به محض اینکه این اتفاق بیفته، یعنی ما بتونیم اعلام بکنیم که جمهوری اسلامی دیگر قدرت تصمیم گیری نداره چون زدیم اصلیاشو، شما میتونین بگیرین و ما اونجا رو براتون حفظ میکنیم. این تنها دوستان عزیز از سوی یک ارتش، یک دولت مستقر و با قدرت که این تضمین رو به اینا داده باشه، ولی این تیم بلد نیست تظاهرات بذاره، بلد نیست هنوز یک برنامه برگزار بکنه، بلد نیستن یک کمپین درستایی پیش ببرن. آنچه که در این دفترچه میبینیم صحبت از یک گروهی نیست که پس از یک انقلاب بخوان قدرت رو به دست بگیرن. این مهمه نکته‌ای که میگم. یعنی شما از یک روند طبیعی نیستش که به این دفترچه میرسین. این دفترچه نشون میده یک قدرت نظامی منسجمی وجود داره، یک دولتی پشت شماست و شما از امروز به فردا صندلی‌ها رو اشغال میکنید. مردم اصلا نقشی ندارن. یعنی یک جاش مثلا نمیاد که برگردوندن مردم به خونه هاشون، قطع اعتصاب، پایان دادن به اعتصابات، چون قرار نیست از اون طریق انقلاب صورت بگیره، از اون طریق جمهوری اسلامی بره. روش دیگه است، موشک اسرائیلی است، ارتش اسرائیل و هواپیمای حامل اینها. یه نگاهی بکنیم ببینیم چقدر حرفمون درسته. نکنه اسرائیل اصلا قصدی نداره در تو ایران، ما بی خودیایی داریم بهش میبندیم. بیچاره میخواد بیاد فقط از خودش دفاع کنه، میخواد فقط تهدید جمهوری اسلامی رو که به طور هر روزه رو سرشه از سرش برداره. هیچ تصادفاً هم منافعش با منافع جنبش ما یکی شده، تصادفاً.
و تصادفاً هم اون جنبش ما رهبریش رضا پهلویه. ببین یه سری تصادفا اتفاق افتاده، نتیجهش چیزهاییه که الان نشونتون میدم. ترامپ در مورد غزه چی میگفت؟ ویدیویی که ترامپ و ایلان ماسک رو در غزه‌ای که اسرائیل زده، این نزدیک 2 میلیونی هم که باقی موندن و کشته و رد شده از رو اجسادشون در حد ریختن توی دریا. آرزوی ترامپ بدون اقدامات نتانیاهو طبیعتا عملی نمیشه. پس این دوتا نتیجه رو با همدیگه در ساحل غزه جشن میگیرن، غزه‌ای که متعلق به اوناست. Bringing the light for all to see. No more tunnels, no more fear. Trump Gaza is finally here. Trump Gaza shine bright. Golden future, a brand new life. Feast and dance. این تصویر ترامپ از غزه، تصویر نتانیاهوست از غزه پس از اینکه تمام ساکنینشو نابود کردن. چه عشق و حالی میکنن با قیمتایی کم. همه اونجا رو ساختن، از همین حالا دارن آژانسای اونجا زمین و خونه میفروشن و قرارداد میبندن برای خونه سازی و هتل سازی. ببینید As the deal is done, Trump Gaza number one. Trump Gaza shining bright. Golden future, a brand new life. Feast and dance, the deal is done. Trump Gaza number one. اینم دلم نمیاد که دقت بهش نکنین. این دوتا قشنگ نشون میده قراره کی عشق و حال بکنه از تغییرات، از اقدامات اینا. در مورد ایران هم متفاوت نیست. این خانم گیلا گاملیل هست، دائم با این هیئت فرستاده رضا پهلوی به اسرائیل و هر جایی هست قول میده ما کنار زنان ایرانی، ما کنار مردم ایران. اصلا این حیوانکی اصلا آدم فکر کنه ایرانیه، اینقدر که اسرائیل ما رو میفهمه. فکر نکنین آدم کریه در یک سیاست مدافع کشتار و جنوساید نشسته و دارن نقشه امپراتوری در منطقه رو میکشن. نه، این خانومه خیلی هم ساده است. وحید بهشتی رو میبینه که یه کارتی داشته باشه در مقابل اینا، اونو برمیداره میبره مجلس، اما رضا پهلوی رو ویژه بهش ارادت داره. ببینید چجوری از زن زندگی آزادی حرف میزنه. نقشه های مشترک ایناست که باید ما رو بترسونه. زندگی آزادی. Women, life, freedom. Woman, life, freedom. ببینید چه اصلا با هیجانم شعار میده هر جا میره. ولی ببینیم این خانم گملیل نقشش برای ایران چیه؟ واقعا تصویرش از ایران آینده چه فرقی با اون تصویر ترامپ از غزه داره؟ سال آینده در تهران آزاد. این ویدیو کلیپ در تاریخ 30 جون 2025 توسط این خانم وزیر اسرائیلی و مشاور اعظم رضا پهلوی و کارفرمای جدید کل سامانه پهلوی قول میده در اینجا که در سال آینده یعنی فاصله کوتاهی نزدیک به 6 روز پس از پایان جنگ 12 روزه این داره قول میده که داستان ادامه داره. خانم گاملیل بیشتر از من امیدواره که بتونه به ایران برگرده. خانم گاملیل بیشتر از بسیاری از فعالین چپ و خانواده‌های کشته شدگان دهه 60 امیدواره که بتونه دفعه بعد قاسمی نژاد و بقیه‌شونو تو تهران ملاقات کنه. نمیتونید ایرانی باشید، نمیتونید به اون مردم وفادار باشید، نمیتونید به اون فرهنگ
و چیزهای مثبت تاریخیش مبارزات جدی مردم علیه ظلم، وفادار باشید و دوستش داشته باشید و اجازه بدید به این سادگی عده‌ای که در کشور خودشون دست به انواع جنایت‌ها علیه مردم کشور دیگری زدن، به همین سادگی بگید خب بفرمایید سفره پهنه، شما بذارید فقط ما هم به عنوان سامانه یه گوشش بشینیم. خب بیاین بگیرین دیگه. و واقعا شرف ندارن کسایی که تحت عنوان وطن پرستی چه آگاهانه چه ناآگاهانه در خدمت این دم و دستگاه دارن امروز قدم میزنن. قلم که نمیزنن، اینا قدم میزنن و عربده میکشن. نتانیاهو در خیابان‌های ایران، احتمالاً تهرانه، این وقتی این تصاویر رو میبینین میفهمین که چقدر بالای سرتون داره تصمیم گیری میشه. نمیدونم شما حسی دارین یا نه، من دارم این حس که بفهمین که دیگران دارن برای سرنوشت کشور تصمیم میگیرن. یک دولتی به اسم دولت اسرائیل داره تصمیم میگیره با تیم پهلوی بیارتشون سر کار و اینا حرفشو گوش بدن و منافعشو تأمین بکنن در منطقه و اون بشه ژاندارم جدید منطقه با داشتن ایران در دستش. و فکر می‌کنین آزادی میارن؟ اینا برای چی؟ اگه میخواستن که تو دفترچه‌شون راجع به آزادی حرف میزدن. 6 بار واژه آزادی میاد تو این دفترچه، 3 بارش تکرار شعار زن زندگی آزادی به همراه مدمیان آبادی شونه، روشون نشده شاه خدا فلانشون هم بیارن. تصاویر زنا رو میبینین کنارش، یعنی اینا حتی به ای آی نتونستن شرایط جامعه ایران رو بدن، بعد در اون دفترچه 180 صفحه‌ای مینویسن، توضیح میدن چیکار میکنن. اینا ربطی هم البته دفترچهشون واقعیت اینه که هیچ ایرادی نمیشه ازشون گرفت. این دفترچه ربطی به مردم نداره، در مورد سرمایه گذاری همه چی خیلی دقیق تشریح شده. ادامه بدیم ببینیم اینا در خیابونای تهران چه راحت قدم میزنن، خوش میگذرونن. اون ای آی یکم غیر شبیه در آورده بود. فکر نکنین رضا پهلوی با یکی دیگه داره تو خیابونای تهران قدم میزنه. نه با خود یاسمینه. این تصویری که خانم گملیل از آینده ما میده که اینا صاحبان ایران باشن. در مقابل این سیاست ما خواهیم ایستاد. بی برو برگرد مقابلش خواهیم ایستاد. در مقابل همه شمایی که دارین کشور و مردمش رو میفروشین برای به قدرت رسیدن. حالا توی این وسط این دعوا یهو توی این اوضاعی که پس از جنگ 12 روزه ببینید فرح پهلوی چی منتشر کرده. این عکس که میبینین فرح پهلوی رو در کنار پس زمینه پرچم شیر و خورشید تاجدار خودشون نشون میده و به اضافه پرچم اسرائیل. این اولین بار فرح با همچین عکس و هیبتی ظاهر میشه دیگه. اینا اگه اینقدر شیفته اسرائیل بودن خب شده 10 سال پیش نمیکردن، چرا 88 نکردن؟ به نظر من اومدن به رضا پهلوی گفت همین خانم گیلا خانم میگه، حالا خودمون فارسی بهش میگیم ژیلا، این گیلا خانم خودش اومده به رضا پهلوی گفته ببین میشه بگی مادرت هم یه عکسی بذاره، بالاخره یه سری آدمای سن و سال درتر براش احترام قائلن و اینا، چون به هشت میدونین پرچم اسرائیل باید برای ایرانی‌ها عادی سازی بشه به عنوان یک پرچم حامی ایران، پرچم حامی زن زندگی آزادی. رضا پهلوی گفت بله حق شما. سعید قاسم نژاد رو من فکر می‌کنم ببرم بگم بهشون همین فردا بگم درست کنن بذارن، میذاریم همه جا میذاریم. امیرحسین اصفهانی گفت خیلی خوبه و تصمیم اجرایی شد. احتمالاً علیرضا کیانی هم باید توی فریدون اینو چاپ کنه. یعنی همینجور پرچم اسرائیل رو تو خیابونا رفتین جشن گرفتین، میوه پخش کردین، شیرینی پخش کردین، رقصیدین. بابا ملت اصلا تعجب میکنن میگن چرا اینجوری شده؟ قبلا تو تظاهرات ایرانی پرچم ایران بود، حالا این دوتا هم یه پرچم کردستان میآوردن این پادشاهی ها میزدنشون، الان خدایشون پرچم اسرائیل دست گرفتن.
و ما رو نمیشه بگیم. خیلی عذر میخوام. حتی ممکنه اینا تا این حد پیش برن که اون پرچم پشتیه رو پس بزنن. حالا چه فرقی داره زیر این پرچم پادشاه بشی یا زیر اون پرچم؟ آوردن پرچم اسرائیل به فضای سیاسی ایران به عنوان حامی یک هدف داره دوستان عزیز: اشغالگران را مشروعیت دهید. اشغالگران به عنوان ناجی قرار مشروعیت پیدا بکنه. برای همین فرح پهلوی اینو میزنه تا تمام اون کسایی که دوستش داشتن بگن نه فرهم میکنه، فقط این باند دورور رضا پهلوی نیست. تمام این عکس‌ها، تمام این کارها هدفمنده و دارید میبینید که چقدر تا همین امروزشم عادی سازی موفق بوده. وقتی به ابعاد این فاجعه نگاه کنیم که محتمل هست وقوعش، یعنی اشغال نظامی ایران، آوردن یک دولت دست نشانده سر کار و بسیار بسیار سرکوبگر، همین امروز رفتارهای اینها نشون میده اینا چی میفهمن از دموکراسی. همین امروز دارن در فحاشی‌های جنسیشون، در تهدید به شکنجه، در تهدید به بازسازی ساواک نشون میدن چی میفهمن. این رو ترکیبش کنین با یه دولتی که همین امروز متهم هست به نسل‌کشی. این اتفاق رو وقتی من نگاه میکنم میبینم چرا جامعه بی‌تفاوته بهش. چرا بعضیا جوک میگن راجع به رضا پهلوی. جوک نداره، موضوع جدیه. نمیتونیم اکتفا بکنیم به این که ما شخصیت‌های بسیار برجسته‌ای در داخل کشور داریم، نهادهایی داریم که دارن مبارزه میکنن، نهادهای کارگری، نهاد معلمان فرهنگیان، همه اینا هستن. ولی دوستان عزیز، جدی‌تر از اونیه که شما بخواید تحت عنوان این که اندیشه چپ، اندیشه عدالتخانه، اندیشه در واقع این جریان معترض به سیستم جمهوری اسلامی اجازه چنین چیزی رو نمیده، چنین تحولی. بله، اگه اختیار دست خود مردم و انتخاب مردم بود احتمالاً همچین اتفاقی نمیافتاد. ولی داریم صحبت از یک حکومت نظامی، از یک اشغال نظامی، از یک رژیم چنج به قول خودشون از بالا حرف میزنیم. رژیم چنجی که اینا ازش اسم میبرن که در واقع حتی در حد رژیم چنج هم نیست. یعنی مجموعه این حکومت قرار نیست بره. بارها گفتن با همه اون کسایی که این QR کد همکاری ملی رو زدن دارن بازبینی میشه پرونده هاشون تا به همکاری شاهزادهشون در بیان. اینجاست که دوستان عزیز دقت کنین، واقعا نه اون طبقه کارگر هر چقدر متشکل باشه و نه اندیشه آزادی خانه در اون جامعه نمیتونه جلوش بیسته. حکومت نظامی که مستقر خواهد شد برای تثبیت خودش، برای دستاندازی به منابع کشور، برای گرفتن تمام امکاناتش رحم نخواهد کرد به شما. دولت اسرائیل نشون داده که مروتی در کارش نیست. اگه کسی فکر میکنه با دولت اسرائیل و ارتش اسرائیل و سامانه رضا پهلوی میتونه دموکراسی برای ایران بیاره، در خطاست. اما اون کسایی بیشتر در خطا هستن و مسئولترن که میدونن این جریان یک جریان غیر دموکراتیک به شدت ارتجاعی و فاشیستی است، اما الان تحت عنوان این که نباید زیاد جدیش گرفت یا اصلا این اهمیتی نداره یا اون اندیشه جلوش وامیسته، به جای مقاومت امروزین و روشنگری هر لحظه علیه این سیاستی که با بیش از 3 رسانه اصلی داره پشتیبانی میشه. دوستان عزیز جدی بگیرید خطر رو. پول داره، ارتش داره، رسانه داره. همه آن چیزی که آن دیگرانی که هواخواه آزادی و دموکراسی و عدالت برای این هستن امروز ندارن. این اونجاست که یک بی‌عدالتی در امر مبارزه و پیشبرد نظر وجود داره که همه ما رو موظف میکنه جلوش بایستیم، از هیچ چیزی نترسیم. هر وقتی که برای این کار بذاریم وقت مفید استفاده شده است. جامعه نیازمند این روشنگریه و الا فردا دوستان عزیز باید مثل دوران فاشیسم هر کدوم به یک دلیلی دریم و دنبال یک مخفیگاه در کشور خودمون بگردیم. امروز مهمه که مردم بدونن
اینا دارن حکومت نظامی میارن. مهمه که بدونن اینا اصل قضیه براشون دستاندازی به منابع و زیرساخت‌های این کشور هست. تمام این دفترچه داره اینو میگه و اگه دقت نکنیم یه باندی از درون رژیم با یه باندی از خارج از کشور به کمک ارتش اسرائیل رو شونه‌های تک تک ما این کشور رو اشغال میکنه. برای همه کسایی که سن و سالشون قد میته که بشه گفت چند دهه مبارزه کردن و برای همه اون کسایی که زندگی‌هاشون تو جمهوری اسلامی در حد تباهی، تحت فشار و انواع محدودیت‌ها شکل گرفته و آرزو دارن از این وضعیت خلاص شن، بهشون میگم که علیرغم 30 سالی که پس از چندین بار عدم موفقیت قطعی و نهایی جنبش‌های اجتماعی باش روبرو هستین، این 30 سال نباید باعث بشه که ما تن بدیم به چنان شکست و عقب گردی که بیرون اومدن ازش باز دهه‌ها طول بکشه تا بتونیم خودمون به سرنوشت خودمون حاکم بشیم. و این مهمه. ببینید دوستان عزیز، سرنگونی جمهوری اسلامی اینجور که معلومه قراره زودتر از اون چه که مردم خودشون به خیابون بیان اینا براش نقشه دارن. چنانچه موفق شن این نقشه رو اجرا کنن، بعد ما مقابل دسته های فاشیستی هستیم، باندهایی خواهیم بود که تازه مدعی هم هستن، انگار که شما رو آزاد کردن و شما باید دهنتون رو ببندین و تن بدین به هر چیزی. و اگر حرفی بزنین تحت عنوان وابستگان به رژیم گذشته، شما سرکوب خواهید شد. بعد خیلی ها فکر میکنن که خب هر چی باشن بالاخره شیکن دیگه، مدرنن، حداقل این قیافه‌های عوضی امثال پزشکیان، رئیسی، این اون، خامنه ای اینجوری نیستن، یکم مدرنن، کراواتی دارن و جوونن. خب اینا خوبه دیگه. ظرفیت جنایت در این یقه سفیدها رو در اون دفترچه شما میتونین بازیابید و نه شما منافع ایران رو، پیشرفت ایران رو و منابع ایران رو خواهید دید و نه توی همچین حاکمیتی هیچگاه احساس خوشبختی و غرور خواهید کرد. این که اینها بیان سر کار، آنچه که مشخصه تنها در حوزه آزادی‌های فردی، تأکیدم میکنن هیچ جا راجع به آزادی‌های سیاسی حرف نمیزنن، هیچ جا راجع به آزادی‌های اجتماعی حرف نمیزنن، تنها صحبت از برابری شهروندان در مقابل قانون میکنن و آزادی‌های فردی. یعنی شما تو خونه در کاری میخوای بکن، میخوای هر لباسی بپوش بری بیرون، این نهایت آزادی ایناست. آیا این همه آدم کشته شدن برای همین حد واقعا؟ این همه آدم کشته شدن، 10,000 اعدامی از بعد به قدرت رسیدن اینا برای این بوده؟ آزادی سیاسی که میخواستن که بتونن بحث کنن، بتونن فکر کنن، بتونن اندیشه ورزی کنن، بتونن تشکل‌های خودشون داشته باشن، بتونن دخالتگر باشن توی آنچه که در محلشون، شهرشون اتفاق میفته، بتونن نهادهای دموکراتیک بسازن و اگر مسئولی خطا کرد بکشنش پایین. اینا چی میشه؟ از همش بگذاریم؟ دیر شده؟ تن دادن به این تغییر، تن دادن به دهه‌ها تکرار مصیبته. این اون چیزیست که به نظر من نقد جدی است که میشه به نیروهای دموکراتیک و آزادیخواه، به نیروهای چپ داشت که دست کم میگیرن این خطر رو، کم بهش برخورد میکنن و گذاشتنش تا مردم خودشون جواب اینا رو بدن. اینجا لازمه که ما پشت مردم وایسیم و مقابل هر جریان اقتدارگرا، سرکوبگر و کسی که فردای روز ایران باز شکنجه خواهد کرد، کشتار خواهد کرد رو از همین امروز بگیریم. به این دلیل خوندن این دفترچه، دقت به آنچه که پیش میره، به ویژه تشکل‌های کارگری، ببینن چگونه در مورد حتی سرکوب مقاومت اونا حرف زده شده در مقابل خصوصی سازی. اگر مقاومت کنید بخونید ببینید چجوری قراره فردا با چه حیله‌ای کارخونه شما رو کنترل شده دست بگیرن و تولیدش رو ببرن و بفروشن و
خودشون تصمیم بگیرن با پولش چه بکنن. برای همین خوندن این دفترچه و آمادگی برای مقابله باهاش یک امر ضروری میشه. مدت هاست تأکید من بر این که رضا پهلوی با بخشی از جمهوری اسلامی میخواد قدرت رو بگیره. خیلی واضح امروز میگم. قبلا میگفتیم با بخشی از سپاه میخوان به شکل کودتا مانندی قدرت رو بگیرن. فاکتور امروز اسرائیل این احتمال رو که اینها با جنگ و پس از اون به قدرتگیری در سطح جامعه و آوردن رضا پهلوی به عنوان روبنای سیاسی که مشروعیت میده از لحاظ بین المللی به چنین رژیم کودتاگری، چنین حفظ بخشی از ساختارهای همین حاکمیت، چنین حضور نظامی یه ارتش خارجی مثل اسرائیل، اینها رو اگه قبلا میگفتیم بدون فاکتور اسرائیل ممکن برای خیلی ها یه مسئله محالی به نظر بیاد، چون میدونستن که این جامعه اونقدری رشد کرده که لااقل بخش مهمیش تن نده به چنین بازگشتی. اما همه این اتفاقا محتمله. ارزیابی من اینه که به محض اینکه اسرائیل از موضوع غزه تا حدی خلاصی پیدا کنه، نه تازه به طور کامل، حمله به ایران قطعیه. برای اینکه نگاه نتانیاهو نگاه اقتدار حد اکثری در منطقه است، همه چی هم تا پایانش میره، هیچ جا وسط راه متوقف نشده. برای اینکه آدم تمامیتگرایی است. برای همینه که غزه رو تا نابودی کامل پس از کشتن 60,000 نفر برای اینا و تمام سران شناخته شده حماس در اونجا، هنوز برای اینا انتقام 7 اکتبر گرفته نشده. باید کل اون مردم رو نابود بکنن. برای همینه که اسرائیل ایران رو لازم داره. بهترین موقعیت براش پیش اومده که مردم ایران در وجه غالب خواهان سرنگونی این حکومتن. اونا هم از این فرصت دارن استفاده میکنن، در لباس دوست دارن وارد خونه ما میشن. شما میتونید راجع به رضا پهلوی هر نظری داشته باشید، راجع به سامانه پهلوی و تیمش هر نظری، به نظرتون شیک بیان، خانواده پهلوی خیلی ایرانساز و فلان بیان، اما توجه داشته باشین در لحظه کنونی کاری که اینا دارن میکنن جز وطن فروشی به معنی خاص واژه نیست. همون وطنی که اینا خیلی هم ادعاشو دارن 2 دستی تقدیم میکنن منابع ایران رو به اسرائیل تا بیارتشون سر کار. ببینید چجوری وامیستن کنار اینا، ببینید چجوری با اینا حرف میزنن. این پیشبینی منه از آینده‌ای که اگر اینها بتونن با کمک ارتش اسرائیل قدرت بگیرن. البته که این رو من بگم و دلم میخواد که بهش توجه کنید، تمام آن پیشبینی‌هایی که ما میکنیم در صورتی است که مجموعه حوادث به همین شکل که امروز هست پیش بره. اگر اتفاق غیر مترقبی در این فاصله بیفته، یعنی یه بخشی از سپاه اصلا بگه نه من با نمیستم تا ارتش اسرائیل بیاد و اون کارو ما خودمون کودتا کنیم، این کارو بکنه، خامنه‌ای رو حذفش کنن، قدرت رو بگیرن، بیان اعلام کنن بگن این جمهوری اسلامی دیگه به شکل سابق وجود نداره، اینجوری. این اتفاقایی است که ما نمیتونیم پیش بینی بکنیم. یا اسرائیل بزنه زیر قولش به هر دلیلی و آلترناتیو دیگه ای رو بیاره. این وضعیت در صورت که این همین شرایط باشه متاسفانه به شدت محتمله و مقابله باهاش، روشنگری در موردش، دعوت جوانان، دعوت مردم به مقابله با چنین سیاست استعمارگرانه، چنین دعوت نیروی خارجی برای اشغال کشور رو در مقابلش بایستند. مرسی از شما که تا این لحظه با من بودین و ولتاژ رو دنبال کردین. من امیدوارم که بسیاری از بحثایی که تلخ هست، آینده‌ای که تصویر میکنم که تاریک است، امیدوارم اتفاق نیفته. اما شرط این که چنین اتفاقاتی رو تجربه نکنیم فعالیت، گفتار و کردار سیاسی امروز ماست. به همین دلیل خواهشم اینه که این ولتاژ رو به ویژه تا جایی که میتونین بازنشرش بکنین، در موردش حرف بزنین و اگه جایی نظری دارین
که مغایر هست یا تفاوت داره با نظراتی که من اینجا عنوان کردم، خواهش میکنم با من در میون بذارین، کامنت بذارین و مهمتر از همه ولتاژ رو دوست داشته باشین.